يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب. رمضان رمضان ليتك دوما قريب. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عرض سلام دارم و ادب و احترام به همراه دعا برای قبولی طاعات و آرزوی قبولی طاعات و عبادات همه شما روزه‌داران عزیز در 29مین روز از ماه مبارک رمضان با 29مین برنامه لحظه های آسمانی در خدمت شما خوبان و عزیزان هستیم، در لحظاتی که این گمان می رود آخرین لحظات و دقایق ماه مبارک رمضان باشد. شاید این برنامه ما آخرین برنامه لحظه های آسمانی باشه که به همراه شما عزیزان در رمضان 1438مین رمضانی که حالا شاید 1438 نشده باشه، دو تا اولش رو نداشتیم، 1430 اندی رمضان از زمان رسول صلی الله علیه و سلم تا الان گذشت. رمضان امسال هم گویی که همین دیروز بود که بنده و جناب دکتر اولین ویژه برنامه ماه مبارک رمضان رو به همراه شما آغاز کردیم و برنامه لحظه های آسمانی رو در قسمت اولش و اگر به خاطر داشته باشید در اون برنامه هم گفتیم که چشم به هم بزنیم در روز آخر باز در خدمت شما خواهیم بود و خواهیم گفت که این شاید آخرین برنامه رمضان ما باشد و شاید این لحظات و ثانیه ها تا غروب آفتاب امشب و غروب این روز یعنی 29مین روز ماه مبارک رمضان دیگر وارد شوال بشیم. هنوز مشخص نیست که امشب شب عید سعید فطر خواهد بود و یا شب 30 ماه مبارک رمضان. اون رو لحظات دیگر و ساعات دیگر مشخص خواهد شد، اما در این برنامه که گمان میره آخرین برنامه ما باشه در خدمت شما عزیزان هستیم و جناب دکتر نور محمد عمرای عزیز و برنامه این روز لحظه های آسمانی. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت جناب دکتر. خوش آمدید. خیلی ممنون. بنده هم عرض سلام و ادب و احترام دارم، هم خدمت شما سلیمانی عزیز و بزرگوار و هم خدمت دستاندرکاران شبکه جهانی وصال حق، شبکه توحید و ایمان و رستگاری و همچنین خدمت شما عزیزانی که در ماه رمضان ما رو همراهی می کردید و به هر حال لحظه های آخر ماه رمضان هست و امید هست که خداوند متعال طاعات و عبادات همه شما عزیزان، تک تک شما عزیزان رو مورد قبول خودشون قرار داده باشند و اجر و پاداش لیلة القدر رو برای تک تک شما عزیزان نوشته باشند و همچنین بیماراتون رو شفا بدن و از گذشتگان عزیزانی که امسال رمضان رو با ما نبودن خداوند متعال اونها رو هم از اجر و پاداش رمضان محروم نکنند و در جنت الفردوس جایگاه برینی رو بهشون نصیب کنند. در خدمت شما هستیم استاد سلیمانی عزیز. خدمت المسلم دکتر. خواهش میکنم. 29 شب نمازهای تراویح برگزار شد با حضور میلیون ها بلکه بیش از میلیارد نفر از مسلمانان کره زمین. در این 29 شب کلام الله متعال از آغاز تا پایان تلاوت کردید و دیشب در حرمین شریفین
و همزمان در بسیاری از مساجد دیگر در سطح کره زمین دعای ختم قرآن به آسمان رفت و دستان روزدارانی که در نمازهای تراویح شرکت کرده بودند، در نمازهای قیام و تهجد و روزه گرفته بودند، این روزها رو دست به دعا بلند کردند و از الله متعال حاجتهای خود را خواستند و این دستها در طول ماه مبارک بلند بود، علل خصوص در سفره‌های افطار، در سحرها و لحظاتی است که انسان وقتی که با رمضان ودا میکنه، رمضان وداعش برای انسان سخت است و دوستی و عزیزی به مانند رمضان رو ودا کردن برای ما آسان نخواهد بود. رمضان یک فرصت بود برای عبادت، برای تجدید ایمان و برای بازگشت دوباره به سمت الله متعال و تجدید رابطه با مالک الملک و در این ساعت و لحظات به پایان خواهد رسید نهایتاً یک روز دیگر که مشخص نیست هنوز و چند ساعت دیگر غروب خورشید برای ما مشخص خواهد کرد که رمضان هم می رود با غروبش یا نه 24 ساعت دیگر هم میهمان ما خواهد بود. ما انسان ها عادتاً جایی که شرکت می کنیم در یک محفلی، در یک تجارتی، در یک کارزاریم، آخرش میشینیم و حساب کتاب میکنیم. چقدر فایده کردیم، چی گیرمون اومد، چه استفاده کردیم و این فرصتی که گذشت ما چی به دست آوردیم و چه دستاوردی داشتیم. رمضان در حال وداع با ماست، اما این سوال خود رو مطرح خواهد کرد که از رمضان چه آموختیم و این رمضانی که پشت سر گذاشتیم و لحظات پایانی او رو به همراه شما عزیزان میگذرانیم، شاید چند ساعتی و نهایتاً یک روزی بیشتر نمانده است، از رمضان چه آموختیم؟ این سوال رو هر کدوم از ما باید از خودمون بپرسیم و پاسخ رو از جناب دکتر خواهیم شنید تا ببینیم که آموخته های ما از رمضان، دستاورد ما از رمضان چه بوده است که در خارج از رمضان هم فراموش نکنیم که ما چیزهای جدیدی یاد گرفتیم و میتونیم که خارج از رمضان هم رمضانی باقی بمانیم. جناب دکتر. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمدلله و الصلاة و السلام علی حبیبنا و مولانا رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. البته وقتی که شما میگفتید دست ها رو بلند میکردیم و دعا میکردیم اینا، من یاد اون وقتایی میافتادم که ما میرفتیم به اصطلاح بوکس یاد میگرفتیم، میرفتیم به اصطلاح ورزش های رزمی و اونجا بوکس میزدیم. خب این بوکس زدن کیسه بوکس می‌ذاشتن قبل از این کیسه بوکس بذارن ما رو عادت میدادن که چی بوکس تو هوا بزنیم. خب بعدش به اصطلاح یاد میدادن که یک همچین بالشتکایی بود، باز اونا رو بزنیم، بعد کیسه بوکس میزدیم. اینا همه اینها آموزش بود برای چی؟ که فردایی که باز با دشمن روبرو میشی اونجا بتونی یه مشت مثل حضرت موسی علیه السلام که زفا و کزده موسی فقضا علیه. انگار که رمضان همچین حالتی است که ما 30 روز آموزش میبینیم. خوب بزن، له لوردش کن، یاد بگیر که چطور بتونی شیطان رو نفلش کنی. حالا شیطان هم وجود نداره، شیطان تو این 30 روز بیچاره تو قرنطینه است. خب حالا این 30 روز ما آموزش میگیریم و خب چون شیطانی وجود نداره پس ما حرکتمون خیلی آسون است، برنده ایم به هر حال برنده ایم چون حریف تو میدون نیست. بعد از اون 30 روز که تموم شد، رمضان که تموم شد، یهو اون شیطانی که الان 30 روز تو زندان بوده و پارس میکرده یهو باز میشه. انگار همون به اصطلاح زمانهای قدیم که یک چیز گاوای جنگی رو باز میکردن میومد تو میدان، این میاد اینجوری تو میدان. حالا ما این آموزشی که دیدیم، این 30 روزی که دیدیم، حالا بیاییم چطور خودمون رو آماده کنیم برای روبرو شدن با این دشمنی که قسم خورده است که لأضلنهم ولأمنینهم. این دشمنی که قسم خورده که من اینا رو باید گمراهشون کنم. حالا با این چطور درس دیز بشیم که انشالله همه بینندگان عزیز و همه مؤمنان
آمادگیشو گرفته باشن. از این مشتوی چند تایی بگید داره؟ از این موردایی که به اصطلاح از رمضان ما یاد گرفتیم، یه چیزیه که من باز بیاد یه خاطره افتادم که اون خاطره خودش بیانگر این است که چطور از این فرصت رمضان استفاده کنیم. ببینید رمضان یه فرصت طلایی است که خداوند متعال انگار که میخواد یه بهانه ما بذاریم که خداوند ما رو ببخشه. من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر کسی رمضان رو نمازاشو درست خوند و در یاد خدا بود، خداوند هر آنچه ازش گذشته میبخشه. من صام رمضان ایمانا و احتسابا. حالا همه به اصطلاح نمیتونن قیام کنن، یکی افتاده است نمیتونه، بابا روزه گرفت بخشیدم، هر چی ازش سر زده بود. رمضان رفت و نشد و ما به استفاده خوب نکردیم. آخرای رمضان بابا من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی که لیلة القدر یک شب، فقط این یک شب رو قیام کرد، قیام یک شب، آقا من نمیتونم فلان. بابا کسی که نماز شبش رو، نماز عشایش رو تو جماعت خون، نماز فجرش رو تو جماعت خون، کتب له قیام لیل. قبول نداشت. همش قیام لیل، اصلا کل شب انگار که قیام ایستاده و نماز خونده و قرآن خونده و همه اینا. بس خداوند متعال یه فرصت رو میده و این فرصت ما نمیتونیم بگیم که خب این یه نوع به اصطلاح خداوند به هر حال همه روزها روزهای خداست، خداوند به ما روز چی داد، به اصطلاح خداوند عادل هست و عادل همونطور که به ما میده به امتهای دیگه هم داده، اما به ما یک ویژگی خاص، یک فرصت طلایی خاص داده که این رمضان باشه و لیلة القدر باشه و این فرصت عبادت. این منو به یاد اون لحظه میندازه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تصویری رو از آخرت تقدیم صحابه میکردن که روز قیامت پیامبران میاد، یه پیامبری میاد که معه رهیط، یه مجموعه کوچیک چند نفری باشن همراه هستن، یه پیامبری میاد که یه نفر باشه، یه پیامبری میاد که 2 نفر همراهشه. یعنی این همه زحمت کشیده، این همه فقط افرادی هست که بهش ایمان آوردن. یهو یه جمعیت بزرگی دیده میشه. من خوشحال میشم میگم که اینا حتما امتی های منن. میگن نه اینا امت حضرت موسی هستن. پس میگم که امتی های من کردم. میگم اون برو نگاه کن، اونجا رو نگاه میکنم یک عالمه امت هستن. بعد میگن اون طرف رو نگاه، اون طرف نگاه میکنم یک عالمه دیگه. اینا میگن که امت شما هستن و از اینها 70,000 نفر هستند که اینها بدون هیچ گونه محاسبه و حساب و کتاب و اینا وارد بهشت میشن. اینا اونایی هستن که لا یسترقون، نمیرن پیش این دم و چوف و چاف و نمیرن پیش این آخوند و اون ملا و تعویض و معویض و این چیزا سرشون نمیشه. لا یتطیرون، به هیچ چیزی بدگمانی به هیچ چیزی ندارن. و علی ربهم یتوکلون، ای آدمای متوکل علی الله، اینا بدون حساب و کتاب و هیچی وارد بهشت میشن. خب جزی اینا بودن هنر میخواد که آدم به صلاح همه این کارا سخته، اما یه وقتی هست که آدم خودشو میچسبونه. خب یکی از صحابه بود از این نمونه، عکاشة ابن محسن اسمش بود، گفت که یا رسول الله ادعو ان اکون منهم، یه دعا کن که من از اینا باشم، که 70,000 نفری که بدون حساب و کتاب اینا وارد بهشت میشن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن انک منهم، تو عکاشة از اونایی. بس رسیدن به این فرصت اینقدر آسونه، از این ور از اون ور صحابه دیگه یا رسول الله منم از اونا باشم، منم از اونا باشم. فرمودن نه، سبقکم بها عکاشة. عکاشة سبقت کرد. یه فرصت بود، یک فرصتی که این فرصت میخواد که تو به اصطلاح از اونا باشی. الان رمضان تموم شد، لحظه های آخر رمضانه. من ایمانا و احتسابا قیام رمضان رو خودم مطمئن نیستم، تو روزهای خودم هم مطمئن نیستم، تو اینی که لیلة القدر رو درک کردم و بهش رسیدم من مطمئن نیستم.
اما یه چیزی مطمئنم که ساعتهای چند مونده از همین رمضان، چرا من نیام عکاشة ابن محسن باشم؟ همین لحظات بشینم و با تضرع و اخلاص و زاری پیش خداوند متعال که خداوند متعال من اهل رمضان نیستم، شایستگی رمضان رو نداشتم، اما اجعلنی منهم. خدایا من از اونایی که رمضان و ایمان و احتساباً روزه گرفتن، قیام کردن، شب لیلة القدر و قدر شناسی کردن، خدای من از اونا قرار بده. این لحظات رو غنیمت بشمریم که خودمون رو بچسبونیم، زورکی قاطی این به سلام افرادی باشیم که اجر و پاداش رمضان رو به دست آوردن. اینجا حکایت ربنا الرحمن الرحیم هست، حکایت اللهم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی هست که بار اله تو بخشاینده و بخشش رو دوست داری، از من درگذر. حالا من چی هستم، کی بودم، چی کار کردم مهم نیست، رو اینا بحث نمی کنیم. خدا من این گناهکار بودم فلان، من و اینا هر چی هستم با همین جوری قبولم کن، داخل این به اصطلاح مؤمنان منو قاطی کن. این یک درسیه که ما از رمضان میگیریم که فرصت‌های الهی، هدایای الهی میاد اینجوری. باید که اولا فرصت رو غنیمت بشماریم. فرصت اگر به دست داد در طول زندگی خداوند متعال فرصت‌هایی رو به انسان میده، اینا رو به دست بیاره. و اگر فرصت از دست رفت خودش رو زورکی در همون لحظات آخر هم که شده بچسبونه، مثل این اتوبوسی که داره درش بسته میشه آدم بزرگ خودشو بندازه تو. خب که آقا صندلی گیرم اومد نیومد مهم نیست، مهم اینه که سوار شو. ببینید که از صالحان یک قصه زیبایی رو دید و ازش درسی گرفت. یه مادری رو دید که از بچهش بسیار ناراحته و بچه رو چند تا سیلی زد، از خونه انداختش بیرون، در رو بست. بچه رفت گوشه یکم گریه کرد، بعد برگشت پیش مادری که زده بودش از خودش رانده بودش. بعد اومد پیش مادر و در زد تا دیگه مادر در رو وا کرد، بچه‌ش رو به بغل گرفت. میگه ما مؤمنان عقلمون از این بچه دیگه نباید کمتر باشه. حالا توی انسان چقدر ناکسی کردی، چقدر نامردی کردی در حق الله تعالی، چقدر راه گمراهی رو رفتی، اما ناامید نشو، جای دیگه نداری مگر پیش خدا. لا ملجأ من الله الا الیه. برگشت جای پناهی جایی نداری مگر اینکه برگردی به خدا. آخرش هم برمیگردی، انا لله و انا الیه راجعون. اما وقتی هست که یا برمیگردی یا برگردانده میشی. اگه برگردانده شدی، دستو گرفتن، گوشتو گرفتن، آوردن، وضعیت خیلی وضعیت فلاکت بار است. اما با همه گناه ها و سرکشی ها و کوتاهی ها که کردی خودت برگشتی، فرق میکنه. برگرد، در توبه الهی رو بزن، اینقدر بزن که آخر باز بشه. چون یه دریه که غیر از باز شدن دیگه شما یه بار زدی، 10 بار زدی، 100 بار زدی، آخرش باید باز بشه دیگه. من یعمل سوءا و یظلم نفسه ثم یستغفر الله یجد الله غفورا رحیما. توبه بکنه، برگرده، هر کسی که ظالم کرده به خودش و گناه کرده، آخرش الله تعالی یجد الله غفورا، بخشاینده که نه تنها رحیما، یعنی انگار که خداوند رحمان نه اینکه فقط میبخشدش، رحیم هم هست، لطف و مهربانی هم در حقش خواهد کرد. پس اینه که این مهمترین درسی که رمضان به ما میده اینه که این فرصت رو غنیمت بشماریم حتی در آخرین لحظاتش و از این درس بگیریم که فرصت‌های الهی اینطوریست و زندگی هم همینطور مثل رمضان. دیروز با هم نشسته بودیم گفتیم که رمضانتون مبارک و امروز میگیم که رمضان رفت. یعنی زندگی
لمحاتی بیشتر نیست، ساعت‌های بیشتر بین نیست. صبح تا شب انگار. حالا این یک فاصله کم رو باید غنیمت بشماریم. این فاصله کمی که همونطور که اقبالی که تصویر زیبایی ازش میکنه، اقبال لاهوری میگه که وقتی که بچه متولد میشه دستاش اینجوری گرفته است که این خودش دلیلی هست بر اینی که حرص و آز در طبیعت این انسان هست. وقتی که میمیره دستاش اینجوری هست، انگار که میگه که ببینید من رفتم و هیچی هم با خودم دست خالی. نه. جزاکم الله خیر جناب دکتر. اجازه بدید ممنون شما بینندگان عزیز میام برنامه میبینیم، برمیگردیم در خدمت شما و بینندگان عزیز و ارجمند خواهیم بود. همراه ما باشید. الله یجزیکم خیر. این یکی از 20
الشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب بعد دوستان مجدد خدمت همه شما خوبان و سروران، همچنان با شما هستیم با 29مین برنامه از برنامه‌های لحظه های آسمانی در 29مین روز از ماه مبارک رمضان که این احتمال می رود آخرین روز ماه مبارک رمضان باشد و این برنامه ما هم آخرین برنامه لحظه های آسمانی. تا ساعات دیگر مشخص خواهد گشت که آیا امشب یعنی شب پیش رو، شب یک شنبه، شب عید سعید فطر خواهد بود و یا شب 30 ماه مبارک رمضان. هنوز خبری دقیق به دست ما نرسیده تا شما عزیزان رو مطلع بسازیم و انشاءالله در اسرع وقت که خبر برسه عزیزان زیرنویس خواهند کرد و در کانال مشاهده خواهید بود. البته عزیزانی که تکرار این برنامه رو خواهند دید دیگه اون موقع باز به زیرنویس دقت بکنن، چون این برنامه الان به هر حال در تکرارش ساعت پخشش متفاوت خواهد بود تا برنامه زنده. برمیگردیم خدمت جناب دکتر و آنچه که از رمضان آموخته ایم. جناب دکتر شما اشاره کردید مهمترین درسی که ما بعد از رمضان یاد بگیریم این هست که ما فرصت ها رو غنیمت بشماریم. دیگه یکی دیگه از مفاهیمی که خیلی ها شاید بهش توجه نکنن اون اینه که شیوه تربیتی رمضان برای بندگان خدا، هدف از رمضان و روزه رسیدن به چی بود؟ به تقوا. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. خداوند بر شما روزه رو فرض کرد، بر امتهای پیشین هم فرض کرده بود تا شما به تقوا برسید. خب راه رسیدن به تقوا گرسنگی و تشنگی نیست. گرسنگی و تشنگی میتونه در این مسیر یه نقشی رو داشته باشه. همین که خود جسم همگام با روح هست. حالا گرسنگی و تشنگی جسمو میاره به اصطلاح در فضای روحانی قرار میده. خب این یک شهوت کنترل میشه، خود فرد به اصطلاح احساس میکنه که حد و حدودهایی هست، یک قانون و احساس قانونمندی میکنه که اینجا یک قوانینی هست که من رو به اصطلاح حرکت میده کی بخورم کی نخورم و چرا بخورم چه وقت بخورم. همه اینها الان مثلا شما در طول مثلا ماه رمضان خب ندیدید، کسی دیدید اصلا کسی مثلا تو خیابون سیگار بکشه؟ نه، امکان نبود. خب در حالی که بعد از رمضان همین فرد رو میبینیم که به اصطلاح سیگار کشید، اونم جلوی مردم. چرا الان نمیکشه؟ چون الان احساس میکنه که یک مرزبندی هایی است که اون مرزبندی ها باید، این مرزبندی ها قداست داره، خط قرمزه که هیچ کسی حق نداره اونها رو زیر پا بذاره، در حالی که هیچ کسی اون رو منعش هم نمیکنه. خیلی جا منم نمیشه، همه جا من نمیشه. حالا مثلا اون کسی که بیاد مثلا تو خیابون بشینه غذا بخوره، تو هر جای دنیا که باشه، مردم وقتی نگاه میکنن میگه حتما مریضه. اون میدونه که اگر من این کار رو کردم مردم یک توجیه میکنن که آقا این مسافری است، این مریضه، نمیتونه روزه بگیره. با این وجود این کار رو نمیکنه. پس اون احساس میکنه که یک حد و حدودی هست، یک مرزبندی هایی هست، یک چیزایی هست که خداوند اونها رو قداست داده، باید اون ارزش ها رو باید حفظ کنه. اینه که و من یعظم شعائر الله فانها من تقوی القلوب. کسی که این مرزبندی ها و ارزش های الهی رو احترام براش قائل باشه، اونا رو مراعات بکنه،
فانها من تقوى القلوب. نشانه این تقواست. نشانه ای است که تو این دل تقواست. من پس ما در وقتی که الان احساس کردیم که همون کسی که احساس میکرد آقا دل من سیاه دنیا و نمیدونم من آدم گمراهی هستم فلان فلان، نه الان کشف میکنه که نه، تو دل من تقوا هست، تو دل تک تک افراد جامعه هم تقوا هست. من این دل مؤمن، دلی که توش یه بار رفته لا اله الا الله محمد رسول الله، توش صفا و زیبایی و جلا هست. اما چی شده؟ اتفاقی که افتاده عزیز من اینه که در مسیر زندگی شما به خاطر جوی که توش زندگی میکنید، دوستای نابابی که دارید، نمیدونم فضای کاری که هست، ضعف ایمانی خودت، یک نقطه های سیاهی قلب رو پوشونده، زنگ زده. قلب زنگ زده، سیاه شده. و اگر تو یک بار سانباده رو برداری و اینو خوب جلاش بدیم، با یه مقدار اشک ندامت این رو بشوریم، این میشه سفید سفید، میشه پاک پاک. پس یاد میگیریم از مدرسه رمضان که این مسیر رسیدن به خداوند اینه که ارزش‌های الهی رو احترام بذاریم. در همین مسیر رمضان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به ما یک دستورالعملی گذاشت که بیشتر به یه سیلی شبیه. چطور؟ که انگار که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میفرمایند که من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجة فی ان یدع طعامه و شرابه. کسی که حرف زورگویی و ظلم و ستم و بد کردن به دیگران رو کنار نمیذاره، خداوند که نیازی نداره که اون بیاد روزه و بیاد به صلاح خودش رو گرسنه تشنه کنه. واقعا یه سیلیست که انگار که توی مسلمون، توی روزه‌دار، تو خودتو چرا گرسنه تشنه کردی؟ وقتی که کار بد میکنی، وقتی که حرف بد میزنی، وقتی زورگویی میکنی، وقتی ظلم میکنی، وقتی حق دیگران رو میخوری، وقتی تجاوز میکنی به حقوق دیگران، پس چرا خودتو گرسنه تشنه؟ نیازی نیست بین. روزه این نیست. پس اینی که ما یاد میگیریم در مدرسه روزه که یک ارزش هایی هست که اینها شعائر الله هست. از شعائر الله هست که شما به هیچ انسانی ظلم نکنید. عدالت یک ارزش هست. اخلاق نیکو یک ارزش هست. اگر اخلاق نیکو نداری، روزه هیچ فایده نداره. ان المرء لا یبلغ بحسن خلقه درجه الصائم القائم. که انسان با اخلاق خوبش میره به مرتبه‌ای میرسه که انسان روزه‌داری که همه عمرش روزه است و همیشه در نمازهاش و پیشونیش رو به اصطلاح ساییده شده از بس نماز خونده، این با اخلاق خوبش به اونجا میرسه. برای پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آوردن که فلان خانم بسیار خانم خوبی هست. از نمازش گفتند و از روزش گفتند و از عبادتهاش گفتند و اینا، اما یه مشکل داره، همسایش رو اذیت میکنه، بد اخلاقه. فرمودن انها فی النار، دوزخیه. وجود این همه تعریف و تمجیدی که در عبادتاش ازش میکرد، با همه اینها یه بار دیگه از زنی دیگه ای تعریف کردن که ایشون در عبادتهاشون ندیدیم که آقا نمازهای غیر از نمازهای فرض، نمازهای نفل و سنتی رو زیاد اهتمام بهش بده. غیر از روزه رمضان زیاد ندیدیم که زیاد روزهای دیگه بگیره. نفلی و اینا زیاد تعریفی نداره. اما تتصدق علی جیرانی، به همسایش خدمت میرسه، کسی که نیازمندی هست بهش کمک میکنه. فرمودن که انها فی الجنه، بهشتیه. این آدم بهشتیه.
چرا؟ چون که قضیه گرسنگی تشنگی نیست، قضیه تقواست. قضیه اینه که انسان رشد کنه، به مرحله از تعالی برسه که شعائر و ارزش‌های الهی رو احترام بذاره. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از مؤمنان پرسیدند که آدم ورشکسته در نزد شما کیه؟ من المفلس فیکم. گفتن خب ورشکسته دیگه ورشکسته است، لا درهم له ولا دینار. بیچاره کسی که هیچی نداشته، نه پولی داره نه پله‌ای داره نه جایی بری کسی براش دیگه همه چیزو از دست داده. فرمودن نه، ورشکستگان امت من اینا نیستن. ورشکسته امت من اون کسیه که میاد روز قیامت اجرهایی داره مثل کوه‌ها، سلسله کوه‌هایی از اجر داره و عبادت، از عبادت‌ها، نماز و روزه و عمره و حج و صدقه دادن و خیرات و اما اونجا دیگه حساب کتابه. در حساب کتاب میاد میبینند که ضرب هذا، اکل مال هذا، شتم هذا، به این فحش داده، اینو زده، مال اینو بالا کشیده، این بدی رو به این کرده، اون زشتی رو اونجا کرده در حق دیگران. اون وقت چه میشه؟ خب از اجر و پاداشی که داره میدن به اون بدهکارا که اونا که طلبکارا که اومدن تا راضی بشن. خب مال اینو خورده، آقا چقدر بدن که راضی میشیم؟ اینقدر بدید. دادن کل این سلسله کوههای اجر و پاداشش رفت. هنوز هم طلبکارایی هستن. بعد از گناهان اونا میگیرن میندازن روی این فرد و آخر هم میشه دوزخی. انسانی که این همه اجر و پاداش داشت عبادت میکرد، کل اینا رو از دست داد، خودش رو باخت. این انسان کدومه؟ اونی که این چارچوبه‌ای که خداوند متعال گذاشته، پایبندی ارزش هایی که باید به اونا پایبند باشه رو گذاشت کنار. رمضان اومد به ما این درس رو داد که یک چارچوبه هایی هست، یک ارزش هایی هست که این ارزش ها مقدس هست و ما یک ماه دوره گرفتیم، تدریب گرفتیم، آموزش گرفتیم که این ارزش ها رو چطور پایبند باشیم در خورد و خوراکمون، در نحوه حرف زدمون. آقا اومد طرف فحش میده، بعد و بیرا میگه، لبخند میزنی، اللهم انی امرؤ صائم، خدای من روزه دارم، نه جوابت رو میدم نه با در میافتم نه هیچ. پس یک درسی که از رمضان گرفتیم اینه که ارزش های الهی رو قدر بدونیم، ارزش های الهی رو براشون احترام قائل بشیم. انشاءالله که بتونیم این احساس رو هم در خارج از رمضان همین رو استمرار بدیم. و نکاتی که جناب دکتر اشاره فرمودن نکات بسیار مهمی است و موضوع بحث احترام به شاعر و ارزش ها همیشه ارزشن، به همین خاطر نامشون اصلا ارزش هست و چه در رمضان چه در غیر رمضان. و انشاءالله که رمضان که به پایان میرسه ما طوری نباشه که تمام ارزش هایی رو که در ماه مبارک رمضان برای ما ارزش بود و یک ماه مواظبشون بودیم، در ماه مبارک وقتی که به پایان رسید و خارج شدیم از ماه مبارک، در ماهای دیگر سال این ارزش برای ما دیگه بی ارزش بشه و فراموشش بکنیم و این تناقض بعد برای ما جای سوال خواهد بود و که چرا چیزی که تا دیروز ارزش بود و برای ما بسیار مهم بود به یک دفعه بی ارزش بشه و اینجا دیگه خطرناک میشه. موضوع خدایی نکرده بحث نفاق، بحث تزلزل در ایمان، بحث ریاکاری، هر کدوم از این موارد که داخل بشه موقع بسیار خطرناک میشه وضعیت، چون هر کدوم از اینها برای هلاکت انسان کافی است. جناب دکتر خیلی از مواردی که اشاره کردید دیگه چه درسایی آموختیم از رمضان؟ یه چیزی که رمضان به ما میآموزه و خیلی هم مهم هست اینه که رمضان ما رو میگیره یه جوری اینجوری میزنه، یه نوع فرشمون میکنه یا همون چی میگن رفرش میکنه. به ما میگه که هی کجایی؟ تو خیلی
قدرت داریم. یک شوک میده که دوباره یه شوک میده که قوا ما میشیم. تجدید قوا میشیم، خودمون رو میشناسیم. تا دیروز قبل از رمضان به عزیزی میگفتیم که آقا این کار رو نکن، سیگار نکش. میگفت نمیتونم. معتاد شدم چیکار کنم؟ همون مرد طول رمضان خودشو کنترل کرد. رمضان اومد به ما میگه که آقا نه این که تو میتونی کار بد یا حرام رو رها کنی، حتی میتونی حلال رو هم ترکش کنی. نه این که میتونی اون چیزی که زیاد برات مهم نیست رو ترک کنی، بلکه اون چیزی که حیاتی هست، مرگ و زندگیت بهش بسته است، اونو هم ترکش کنی. مگه ما میتونیم بدون به اصطلاح خوردن و نوشیدن زندگی کنیم؟ آب و غذا همیشه لازمه. و آب و غذایی که خداوند اون رو حلال کرده و مفیده برای جسم ما و باید بخوریم تا زندگیمون ادامه پیدا کنه، ما اومدیم به خودمون ثابت کردیم که ما میتونیم هر وقت بخوایم نخوریم، هر وقت بخوایم، هر چقدر هم بخوایم ننوشیم. در بعضی جا 17 ساعت 18 ساعت مؤمنان روزن، 20 ساعت 20 21 ساعت ساعت بعضی جا بیشتر روزن. طول این 20 ساعت طرف حلال مفیدی که برای جسمش هست و اصلا خداوند براش گذاشته که بخوره و شدیداً هم بهش نیاز داره، و شدیداً هم بهش نیاز داره، اینا رو ترک کرد و تونست. هیچ اجباری هم روش نبود. هیچ نمیدونم مؤسسه و نمیدونم پزشک و فلانی بالای سرش هم نبود. خودش به انتخاب خودش، با قدرت خودش. پس من انسان یه قدرت‌های خارق‌العاده دارم. من اگر پشت گوشم نگاه کنم اینجا نوشته made in الله، ساخت خداست. ساخت چین و نمیدونم چی نیستم. اگر قرار یه پلاستیک چینی اینقدر قدرت هایی داشته باشه و بپره بره آسمون، من چی؟ من ساخت خدام. این عقل و قدرت های بسیاری در من نهفته است. پس من هر کاری دلم بخواد و بخوام میتونم بکنم. خود باوری ایجاد میکنه برای ما. که من اصلا قدرت ها رو در خودم کشف میکنم. اعتماد به نفس میاد. بعد از رمضان دیگه هر کی گفت که من نمیتونم اعتیادم رو ترک کنم، فکر کنم رمضان باید بدی سیلی بزنه زیر گوشش. تو که حلال رو تونستی ترک کنی، من خودم شاهدم، 30 روز من بالا سرت بودم، چطور نمیتونه حرام رو ترک کنی؟ و رمضان یه قدرت های دیگه، پتانسیل های نیرویی در من بود، اینا رو فعال کرد. مگه برخی از ما نبودند که در همین رمضان 10 بار قرآن ختم کردن؟ چرا؟ مگه برخی نبودند که هر شب 40 رکعت نماز میخوندن؟ بلکه من دوستایی سراغ دارم که خودشون تعریف میکردن در تهران از بچهای حافظ قرآن میگفت خدا 20 رکعت نماز 40 رکعت نماز تراویح میخوندم. چطور؟ میگه جایی که نماز میخوندیم یه خونه گرفته بودن، بچه‌ها اومدیم اونجا نماز میخوندیم، تنگ بود، مسجد که نیست تو تهران. خب می اومدن یه گروهی نماز میخوندن، یه گروه دیگه منتظر بودن که اینا بیان بیرون، بعد 20 رکعت اینا رو امامت میدادن، 20 رکعت اونا. میگه به خدا 40 رکعت میخوندم، انگار خیالم نبود. 2 جزء قرآن کریم رو ختم میخوندم، انگار خیالم نبود. پس من انسان میتونم این همه عبادت کنم، میتونم این همه قرآن بخونم و این همه لذت ببرم. استاد سلیمانی باورتون نمیشه، من در یکی از شب‌های رمضان در کنارم یه پیرمردی نماز میخوند، مونده بودم، نگاش میکردم، خدایا این شاید اگه دیده باشمش توی کشتی با حضرت نوح علیه السلام بوده. یه پیرمرد مچاله، یعنی نمیگم از قرنهای گذشته، سر و صورتش 120 سال همینجور سر شاخش بود. تا امام میگفت السلام علیکم و رحمت الله السلام، فرزی بلند میشد. بقیه رو میدیدم که بعضی جوونا پاهاشون رو میمالن
انگار نه انگار. خب بعد خواستم که بعد از چی بگیرم توی یکی از برنامه‌های فیسبوکی که به صورت زنده دیدم که چی هست، ترک هست. خب نتونستیم مثلا با هم تفاهم برسیم که زبان مشترک نبود. زبان مشترک. یار من ترکی و من ترکی نمیدونم. به هر حال به این صورت این رمضان یک قدرت‌هایی رو به ما یاد میده که آهای تو میتونی شب زنده داری کنی، تو میتونی نماز تهجد رو داشته باشی در طول سال، تو میتونی نمازهای نوافل در طول سال داشته باشی. نمازهای نوافل چطوری از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یه روزی که ظاهرا روزهای پاییزی هم بود یه درختی رو گرفت اینجوری تکون داد، برگاش ریخت، بعد گفت که هر نمازهای شما که میکنید، هر سجده‌ای که میکنید گناهان رو اینطوری میندازه. من با یه سجده در مقابل خدا، البته وقتی میگیم در به اصطلاح عرف نبوی وقتی سجده میاد در احادیث رسول صلی الله علیه و سلم یعنی نماز، چون ما سجده تنهایی نداریم، فقط سجده شکر است و سجده تلاوت و الا هر سجده در نماز هست. یعنی این همه نماز من تونستم بخونم، تراویح تونستم بخونم، قیام اللیل تونستم بخونم، تهجد تونستم بخونم، روزه تونستم بگیرم، این همه خیلی از ما در این ماه رمضان روزی نبود مگر اینکه صدقه میدادن. پس میتونیم صدقه بدیم، فکر دیگر را بکنیم. بیشتر به اصطلاح خانم‌های بیننده و غیر بیننده همشون داشتن به اصطلاح در ماه رمضان نمیدونم پتپورا و نمیدونم زلوبیا و نمیدونم سمبوسا و اینجور چیزا درست میکردن و کیک و شیرینی میدادن به چی؟ به روزه‌دارا و به همسایه ها. این همسایه که تنها رمضان همسایت نیست، بعد از رمضان هم همسایه است. این نماز و طاعتی که میخوندی برای کی میخوندی؟ برای خداوند منان، خداوند که بعد از رمضان هم همون خداست. نیاز من به خداوند بعد از رمضان همون نیاز است. این دعاهایی که می نشستی و دعا و فریاد میکردی و زاری میکردی در مقابل خداوند و این لذت رو میبردی، چرا در بعد از رمضان نخواهیم این لذت رو ادامه بدیم؟ این قدرت ها در من فرد هست. من میتونم بعد از رمضان هم روزه بگیرم و همین لذت رمضان رو هم داشته باشم. جالب اینجاست که خداوند متعال یه فرصت برامون گذاشته که 30 روز ما رمضان رو گرفتیم. بعد به ما یه فرصت داده در شوال، 6 روز شوال. هر کسی که 6 روز شوال، من صام رمضان و اتبعه 6 من شوال، کسی که رمضان رو روزه گرفت 6 روز بعد از شوال رمضان هم روزه گرفت در ماه شوال، کانه صام الدهر کن، انگار که طول سال رو روزه گرفته. ان الحسنات و الحسنات بعشر امثالها، که چی؟ نیکی های ما 10 برابر میشه. 30 روز رمضان، 3 روز به اصطلاح شوال، 36 360 روز سال انگار که روزه گرفتیم. بقیه‌اش هم اگر 29 رمضان بود، شاید هم که 366 بود، همه رو خداوند حساب میکنه انگار که کل سال رو روزه گرفتیم. پس این فرصته. ببینید در رمضان شیطان نیست. ما 30 روز رو کامل گرفتیم، بکسامون رو زدیم. چرا؟ آماده شدیم. الان بعد از رمضان ببین این 6 روزو کی روزه میگیره؟ اونجا یه پایبندی هایی بود، یه برنامه. الان وقت داری آقا در طول این 30 روز 6 روز، یعنی از هر 5 روز ما میخوایم یه روز روزه بگیریم. حالا ببینیم خیلی ها این توفیق یاروشون نمیکنه. این افرادی که این توفیق یاریشون نمیکنه، اینا باید خودشونو یه وارسی جدی بکنن که آقا این رمضان، ببینید در طول رمضان ما در مسجد افرادی رو دیدیم که در کل طول سال نمیدیدیمشون. اینا کجا بودن؟ مثلا نماز صبح مغرب، در نماز صبح، در مغرب، در همه اینا بودن، تو همین شهرن، تو همین همسایه‌ها مثلا تو همین محله ما هستن. طول اینا در طول سال در اسارت شیطان بودن. اینا رو شیطان گرفته بود، اسیر کرده. شیطان رو خداوند گرفت و زندانیش کرد. اسیرا در رفتن.
آزاد شدن. تویی که آزاد شدی در اسارت شیطان بودی، الان 1 ماهه که طعم آزادی رو چشیدی، لذت بردی، آیا به خودت اجازه میدی، آیا به شیطان اجازه میدی که بار دیگه بیا تو رو لگامت کنه ببره ببنددت؟ اگر همچین کار کردی واقعا پرتی ها، واقعا دیگه معنای زندگی رو، آزادی رو اصلا ارزش براش قائل نیستی. از عقل به دور این کار کاملا از عقل به دوره. پس اینجاست که دیگه مؤمنان باید خودشون رو خوب بدونن، چون که این شیطان که هست یه ماه این تو زغر و زنجیر بوده، یعنی 1 ماه چیکار بوده؟ لحظه به لحظه شیطان حرص میخورده حالا بیام بیرون چه بلایی سرتون میارم. و ما این رو اولین نماز روز عید، نماز فجر روز عید این رو میبینیم که واقعا این سیما آمادگی کرده بوده. حالا شیطان این سیما رو فکر کردی اونجا چیکار میکنه؟ 1001 نقشه میکشه که اینا که مثل واقعا دقیقاً مثل یک شیره که شما بگیرید اینو گرسنه‌اش نگه داری 1 ماه و یهو ولش کنی. الان اما خب این شیره و گرسنه است، اما من کیم؟ من اون مؤمنی هستم که 30 ماه تمرین کردم، باید تا میاد یه مشت موسایی بهش بزنم که در جا بمیره. و این امکان پذیر هست، چون که این قدرت ها در من هست و این قدرت ها در ما هست، در همه هست، در جامعه، در شهر و در هر طرف میرفتی صدای قرآن میشنیدی، در هر جا سفره های افطار بود، در همه این جا، در هر جا میدیدی مؤمنان به یکدیگه کمک میکنن. کل جامعه بشریت، کل زمین شده بود سفره منت الهی رمضانی. حالا کی جامعه رو مجبور کرده بود؟ آیا یک رهبری بود که ما رو جمع کرد و برنامه ریزی کرد این کارو بکنیم؟ نه. آیا یک حکومتی بود که ما رو گفت این کارا رو بکنین؟ نه. کل جامعه کرد. ما بعضی وقتا هست که بعضی عزیزان میگیم که آقا شما چرا جامعهتون اینطوری هست؟ چرا کشورتون اینطور پریشان هست؟ میگن آقا ما رهبریت نداریم و جامعه. تو محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم رهبرت هست، دیگه نیاز به اینک و اونک داری؟ نیاز به کس و ناکس داری؟ تو محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم 1436 سال پیش برنامه ریزی کرد برای روزه رمضانی، امروز همون برنامه ریزیش داره پیش میره بدون اینکه نیاز به رهبری داشته باشه. الان تو بیای بگو که آقا جامعه خرابه، حکومت اینطوره فلان. آقا حکومت بله میلیاردها میچاپه میبرن، اختلاس میکنه بله میکنه. آقا رئیس جمهور نمیدونم راهزنه بله راهزنه، آقا نمیدونم وزیرا راهزنن بله راهزنن، همه اینا. اما کدومشون تو رو میتونه منع کنه که نماز نخونی؟ بله حکومت طاغوتی منعت میکنه که مثلا در شهرهای بزرگ ایران مسجد داشته باشی، اما میتونه منعت کنه که تو نماز جماعت تو خونت بخونی؟ نه. پس بهانه نیست. کدوم حکومته که تو رو منع کرده که تو رو بسیار مجبور میکنه که دروغ بگی، مال همسایه رو بخوری، به این و اون ظلم کنی؟ هیچ کسی این طاقت و قدرت رو نداره. اینو رمضان اومد به ما گفت، این درس گرفتیم که رمضان جامعه رو اصلاح کرد، تغییر و تحولاتی در جامعه به وجود آورد، در فرد به وجود آورد. پس ما میتونیم آدم بشیم، میتونیم درست بشیم، میتونیم جامعهمون رو بسازیم، میتونیم طاغوت رو بینیشو بزنیم به زمین. در خیلی کشورها بود طاغوتیان می اومدن منع میکردن، در چین مسلمان‌ها رو منع کردن از روزه گرفتن. تونستن؟ نه. تمام این قدرت و جبروتشونو به کار گرفتن که مسلمان‌ها رو مجبور کنن یکی از ارزش‌ها و شعائر الهی رو زیر پا بذارن. گفتن نه، ارزش‌های الهی بالای سرمون، و بالای سرشون گذاشتن. الان ما چطور نمیتونیم؟ پس خیلی از اشکالاتی که ما داریم در زندگیمون و در جامعهمون
برمیگرده به خود ما. یعنی باید از خودمون شروع کنیم. باید از خودمون شروع کنیم. این درس رو رمضان به ما داد که ما میتونیم. جناب دکتر 4-5 دقیقه بیشتر فرصت نداریم تا پایان برنامه و اگر بازگردیم و نگاه بکنیم چه موارد دیگه‌ای آموخته ایم که شاید توجه نکردیم بهش. یکی از موارد بسیار مهم هست اینه که رمضان به ما میگه که هر سختی که تو زندگیت اومد بعدش یه لبخنده. فإن مع العسر یسرا، إن مع العسر یسرا. خداوند متعال میگه بعد از هر سختی آسانی است. هر سختی آسانی پشت سرش داره. امام شافعی خیلی جالب میگه که لا یغلب عسر یسرین. اینجا 2 بار خداوند میفرماید یسرا یسرا. این گشایشی که هست خیلی زیاد هست. پس ما باید همیشه این رو ببینیم. ببینید ما تشنه بودیم، گرسنه بودیم، خودم رو در یک چارچوب رمضانی قرار داده بودیم این کارا رو نکن، این کارا رو. بعد حتی به اهانت شد جواب نده، بگو من روزه دارم. خب یک قانونمندی شده بود. بعد از این الله اکبر الله اکبر اذان، ببین همه شاد سر سفره افطار راحت. یه سختی بود. من تو این سختی چیکار کردم؟ فقط صبر کردم. نتیجهش این بود که لذت افطار رو میچشم. همیشه اون چیزی که ما میبینیم باید ما رو ناامید نکنه. اگر خیری هست ما رو مغرور نکنه. یه چیزی بسیار زیباست استاد سلیمانی عزیز. سوره یوسف چه وقت نازل شد؟ در عام الحزن، در وقتی که همه سختی ها پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در یک فشار بسیار سخت غم و اندوه بود. خدیجه رفته بود. خدیجه ای که این همه برای اسلام کار کرد رفته بود. اومد سوره یوسف گفت ببینید این پسر بچه یوسف پدرش دوستش داره، خیلی خوبه، پسر عزیز حضرت یعقوب هست. دوستی پدر چیز خوبی. صاحباب شد چی؟ بندازنش تو چاه انداختن. چقدر بده، چقدر سخته. تو چاه این همه سختی، ما عصبانیم، ناراحتیم. میبینیم که از چاه بر اومد، کجا رفت خونه عزیز مصر. شد دردانه خونه پادشاه. خوش به حال یوسف، شد دردانه خونه پادشاه. ما خوشحال هستیم. از اون خوشحالی رسید به چی؟ زندان. یوسف اینقدر عزیز افتاد تو زندان. چقدر چند سالی زندان. وای ما ناراحتیم اینا. از اینجا اومد شد پادشاه. پس اون چیزی که در زندگی اتفاق میفته رمضان به ما میآموخت که نه، هر سختی که میاد شما کار به سختی رو نگاه نکن، نگاه کن که تو کی رو داری. خدا رو داری. تو خدا رو داری. به مشکل سختت بگو، به مشکلات بزرگت بگو ای مشکلات بزرگ، من خدایی دارم از شما بزرگتر. بدون شک. جزاکم الله خیر جناب دکتر. ما فرصتمون به پایان رسید در آخرین لحظات این برنامه که شاید آخرین برنامه این باشه. صحبت آخر شما رو با بینندگان عزیز میشنویم. صحبت آخر عزیزان، رمضان است و فرصت طلایی که آخرین لحظاتش رو داریم سپری میکنیم. در این آخرین لحظات باید با خدامون و با رمضان عهد و پیمان ببندیم که ما بندگان رمضان نیستیم، بندگان خدای رمضانیم. اگر رمضان رفت خدای رمضان هست. همونطور که حضرت ابوبکر صدیق در وقتی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این دنیا رحلت فرمودند و به رفیق اعلی پیوستند، فرمودند که هر کس محمد رو عبادت میکرد بدونه که محمد وفات کرده. و من کان یعبد الله فإن الله حی لا یموت. و اون کسی که خداوند رو عبادت میکنه خداوند همیشه هست. رمضان رفت و میره و خدای رمضان هست. رمضان یک مدرسه بود که خداوند در اون مدرسه ما رو خواست که چطور زندگی کنیم. الان رمضان رو ترکش نکنیم، با رمضان خداحافظی نکنیم، رمضان رو بکشیم مثل یک پتو روی 11 ماه دیگه سال
11 ماه سالمون رو هم رمضانیش کنیم. انشاءالله. امید الله متعال در واپسین لحظات این برنامه که برنامه خاص لحظات افطار در ماه مبارک رمضان بود، 29مین برنامه لحظه های آسمانی، از همه شما عزیزان تشکر خاص داریم که تا این لحظه بیننده برنامه خودتون بودید. تشکر خاصی از احمد جان کارگردان محترم این برنامه و همچنین فرید و منیر احمد عزیز که پشت صحنه هستن، مهندس ناله و محمد جان که زحمت میکشن تا این ارتباط بین ما و شما برقرار باشه. تشکر خاص داریم. شاید فردا اگر عید اعلام بشه که دیگه در خدمت شما عزیزان نخواهیم بود با این برنامه، اگر فردا 30 رمضان بود و تکمله ماه مبارک رمضان، فردا آخرین برنامه رو در خدمت شما عزیزان باز خواهیم بود. و اگر امشب اعلام شد که فردا عید سعید فطر هست، همین لحظه با شما عزیزان وداع خواهیم کرد در این سری برنامه ها و همه شما عزیزان رو می‌طلبیم از همه شما عزیزان که در آخرین لحظات و واپسین لحظات ما رو از دعای خیرتون فراموش نکنید. همون گونه که از الله متعال می‌خوایم که همه گذشتگان ما رو مورد رحمت، بخشش و مغفرت خودش قرار بده. پیگیر انشاءالله برنامه ها باشید در کانال و انشاءالله حتما به مجرد اینکه اولین خبر از موضوع رؤیت هلال ماه شوال به دست ما برسه، چه حالا رؤیت شدنش چه رؤیت نشدنش، انشاءالله در تلویزیون اعلام خواهد شد و ما هم به مانند شما منتظر هستیم تا خبرها به دست ما برسه و برای شما عزیزان اطلاع بدیم که آیا فردا عید سعید فطر خواهد بود یا 30مین روز از ماه مبارک رمضان. تا دیدار دیگر همه شما خوبان عزیزان رو به الله متعال می‌سپارم. الله یار و نگهدار شما. جزاکم الله خیرا. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان يا حبيب رمضان ليتك